محسن کلیور رو بسیاری از هموطنان میشناسن، شاید چهرهش رو در تلویزیون دیدن یا نامش رو شنیدن. کلیور یک آخوند خط امامیه که مثل بقیه دوستان اصلاح طلبش از چرخه قدرت در رژیم ایران به بیرون پرتاب شد. اکنون هم به آمریکا اومده و به عنوان دکتر کلیور در دانشگاه دوک، یکی از معتبرترین مؤسسات آموزشی آمریکا، علوم دینی تدریس میکنه. کلیور اخیراً در یک مصاحبه به زبان انگلیسی از خمینی جنایتکار به عنوان قهرمان مردم ایران که به ما ایرانیان اعتماد به نفس داده و باعث افتخار ماست و به کشور ایران خدمت کرده یاد کرده. امروز چند دقیقه از این مصاحبه رو به همراه ترجمه فارسیش با هم میبینیم. هدف اصلی من از بحث در مورد کلیور شخص ایشون نیست، بلکه آشنایی با یک جریانیه که در خارج از کشور خودشون نماینده جنبش مردم معرفی میکنه و به خاطر ارتباطاتی که با دستگاه حاکم آمریکا و اروپا دارن و با استفاده از رانت‌های سیاسی و رسانه‌ای که در اختیارشون قرار داره به جنبش مردمی ضربه میزنن. همین افراد 2 سال پیش و در جریان جنبش عظیم مردم ایران مانع کمک جامعه بین‌المللی به جنبش مردمی شدن. اینها طرفدار سقوط نظام نیستن، به همین دلیل هم میترسیدن که در صورت حمایت جامعه بین‌المللی جنبش مردمی شتاب بگیره، از دست اصلاح طلبان حکومتی خارج بشه، جریانات ساختار شکن مطرح بشن و در نهایت هم کل نظام از بین بره. بنابراین آشنایی با کلیور برای همه ما خوب و لازمه تا ببینیم اونهایی که به نام اصلاح طلبی سالها در داخل کشور سر مردم ما در ایران رو کلاه گذاشتن، اکنون تو خارج کشور چگونه همون بساط مارگیری رو پهن کردن و به عنوان سخنگویان جنبش مردم سعی در حفظ نظام و جلوگیری از سقوطش دارن. بسیاری از هموطنان کلیور رو به خاطر دروغ بزرگی که در تلویزیون صدای آمریکا و در برابر 10 میلیون بیننده گفت میشناسن. اگه یادمون باشه 2 سال پیش به مناسبت روز ارتجاعی قدس مردم ما تو خیابون‌ها ریختن و فریاد زدن و گفتن نه غزه نه لبنان، جانم فدای ایران. چند روز بعد کلیور به تلویزیون صدای آمریکا اومد بدون رو در بایسی مثل بقیه آخوندها، با کمال وقاحت شعار مردم رو عوض کرد و گفت نظر جنبش سبز در مورد اسرائیل این است که ما اولویت اولمون، این رو بارها هم موسوی ذکر کرده و دیگر رهبران جنبش سبز و مردم هم در خیابانهای ایران فریاد زدند که هم غزه هم لبنان جانم فدای ایران، این شعار اصلی مردم بوده نه مسائل دیگر. 2 سال و نیم پیش با شروع جنبش در ایران کلیور و دوستاش سراسیمه به میدون اومدن تا کنترل تظاهرات خارج کشور رو در دست بگیرن، نگذارن جنبش ساختار شکن بشه یا کسانی در خارج کشور در رسانه ها مطرح بشن که صحبت از سقوط رژیم و ساختار شکنی میکنن. کلیور به همراه گنجی و مهاجرانی و 2 نفر دیگه در مقام سخنگوی جنبش سبز ظاهر شدن و اعلامیه میدادن. امر به کلیور انقدر مشتبه شده بود که خودش امام جمعه هم کرده بود، برای تظاهر کنندگان ایرانی در نیویورک نماز جمعه برگزار کرد. در این روز تاریخی دوستان دانشجو و ایرانی ما در نیویورک در یک اقدام سمبولیک نماز جمعه این هفته را در مقابل دفتر ایران در سازمان ملل متحد برگزار می کنند. در خطبه اول من به 4 نکته به طور خلاصه اشاره خواهم کرد. کلیور و دوستاش سایت جرس و تلویزیون رسا رو اداره میکنن، صد البته که تلویزیون صدای آمریکا و بی بی سی و رادیو فردا هم ملک شخصی اونهاست و درب این رسانه ها همیشه به روی اونها بازه. درباره کلیور و همکاران دوم خردادیش و فعالیت های اونها در آمریکا برای حفظ نظام جمهوری اسلامی گفتنی زیاده که در برنامه های بعدی خواهیم گفت، ولی اجازه بدید در اینجا چند دقیقه از مصاحبهش رو به زبان انگلیسی درباره خمینی نگاه کنیم.
تا ببینیم چگونه کسانی که خودشون نمایندگان جنبش مردمی میدونن از یکی از جنایتکارترین شخصیت‌های تاریخ ایران با افتخار یاد میکنن. من این مصاحبه رو به فارسی ترجمه کردم که با هم نگاه کنیم. Khomeini could be criticized and I criticized him, but also he served his country. Saddam Hussein attacked to Iran and captured two provinces of Iran. Also, we have some sectarian movements that want to release themselves from the central government of Iran, not because it was religious or something like this. They want to separate the country. Unity of Iran was preserved in his time after an 8 years war. When I came to US, I had some classes on politics and religion in post-revolutionary Iran. I tried to choose some texts for my classes. Unfortunately, I did not find some fair evaluation about Ayatollah Khomeini. All of them showed him so dark. They show him as something like bin Laden. I think it's wrong. I criticize Khomeini strongly in my books, but he was the teacher of my teachers. And also, I think Ayatollah Khomeini had different aspects. He gave the self-confidence to Iranians, to Shiis, to Muslims, to Middle Eastern countries. Because of it, Ayatollah Khomeini is a hero in all Middle Eastern countries, not only in Iran. But also, he made some mistakes in his policy about freedom, about liberty. We could have better situation about freedom and liberty. His case is completely different from the case of Ayatollah Khomeini, his successor. Because his time was the time of war, was the time of those sectarian movements. And because of the attack of Saddam, the complete violence was so natural and common in the country. But the result of this war and those movements were a fundamentalistic governance. I think Ayatollah Khomeini did not want this kind of governance. But these events that I mentioned forced to him and made a different situation